خبر رسیده که دوست و همکار عزیز من ترانه علی دوستی دستگیر شده. مواضع ترانه در مورد مسائل اجتماعی به قدری شفافن و حمایت مردم ایران در ماهای اخیر ازش به قدری فراگیر و محکم بودن که من احساس میکنم اینجا چیزی نمیتونم به این مبحث اضافه کنم. کسایی که ترانه رو از نزدیک میشناسن میدونن که آدمیه که با آگاهی و با شجاعت و استدلال منطقی تصمیماشو میگیره. تنها چیزی که من میتونم اینجا بگم اینه که امیدوارم هر جا که هست حالش خوب باشه و اینکه امیدوارم هر چه زودتر بتونم دوباره ببینمش. اما اینجا الان میخوام راجع به آدم دیگه ای صحبت کنم، آدمی که تفاوتهاش با ترانه علی دوستی بسیار بسیار زیادن. هفته گذشته آقای محمد مهدی اسماعیلی وزیر فعلی فرهنگ در مصاحبه‌ای از هنرمندان خواهش کردند که فعالیت‌های هنریشون رو از سر بگیرن. ایشون صحبت از یک بسته حمایتی برای مستندسازان کردند، غافل از این که اگر مستندسازی امروز کارشو درست انجام بده اصلا معلوم نیست چه اتفاقی براش بیفته. ایشون از آهنگسازها دعوت کردن که کنسرت بگذارن و اضافه کردن که امسال جشنواره فیلم فجر بدون هیچ مشکلی برگزار میشه. آیه اسماعیلی، شما همون کسی هستید که چند هفته پیش صحبت از لزوم یکسان کردن حجاب اجباری بازیگران زن در سینما، تلویزیون و پلتفرم ها میکردین. شما همون کسی هستین که انگشتتون رو برای ما تکون دادید و هنرمندها رو تهدید به تنبیه کردید. حجاب اجباری رو که زنای ایران تکلیفش رو روشن کردن، اما من موندم که شما به چه جرأت از ما دعوت میکنید الان در این شرایط که برای شما کار کنیم. شما نماینده جریانی هستید که در دوران جوانی من و هم نسلهای من رو در خیابون به جرم داشتن نوار کاست موسیقی و نوار ویدیو دستگیر میکردن و کتک میزدن. شما مظهر قشری هستید که امروز هنوز که هنوزه شهامت نشون دادن تصویر آلت موسیقی رو در تلویزیونش نداره. حالا چطور ممکنه که در این شرایط، وقتی که بهترین بازیگران سینمای ما، وقتی که بهترین کارگردانهای سینمای ما، وقتی که بهترین آهنگسازها و شجاعترین رپرهای ما در زندانهای شما هستن، از ما دعوت میکنید که براتون کنسرت بگذاریم و جشنواره فیلم را اندازی کنیم؟ من بدون هیچ اجباری اینجا اعتراف میکنم که روزگاری بود که من و بسیاری از همکارای من جشنواره فیلم فجر رو متعلق به سینماگرها میدونستیم و تصور میکردیم که با حضورمون در جشنواره میتونیم از هنر و فرهنگ ایران که جریانی قصد ویران کردنش رو داشت دفاع کنیم. ما خوشخیال بودیم و اشتباه میکردیم. جشنواره فیلم فجر متعلق به ما نیست، متعلق به شماست و به همین دلیل من بسیار مشتاقم بدونم امسال کدوم سینماگر ایرانی فیلمشو به جشنواره شما ارائه میکنه و کدوم اهل فرهنگ ایران حاضر میشه داوری جشنواره شما رو بپذیره و از همه مهمتر کدوم شهروند میاد و بلیت جشنواره شما رو میخره. شما نمیتونید سر آدمی رو به زور زیر آب نگه دارید و بهش دستور بدید که برای نفس کشیدن دست و پا نزنه و وقتی که از فرط خفگی تقلا کرد اسم اون واکنش رو بگذارید اغتشاش. شما حالا از همون آدم دارید میخوان که بیاد براتون آواز بخونه و فیلم بسازه بده به شما که تو جشنوارتون نشون بدید. آقا ما عزاداریم، ما الان موظفیم به عیادت دوستانمون در زندانهای شما بریم. ما الان موظفیم به عیادت دختری بریم که کاسه چشم پر از ساچمش رو خالی کردن. در چهار گوشه این کشور داریم جسد عزیزانمون رو خاک میکنیم. وقت نداریم برات برقصیم.